بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت آقای دکتر شهریار وزیر تبار عزیز، بزرگوار، خیلی بزرگواری آقای دکتر. سلام میکنم خدمت خانم حکاک عزیز و دست اندرکارانش آقای شبخیز و همکاران محترمشون. سلام ویژه دارم خدمت آقای دلاپای عزیز با این علم بزرگشون، این داروی معجزه آسا برای ما مریضا ساختن. من زیبا روزبهانی هستم، به مدت 26 ساله ام اس دارم، از شهرستان بیجار، استان کردستان، از یکی از بهبودی یافتگان آقای دکتر هستم. میخواستم یکم از شهر حالم رو بگم خدمت آقای دکتر و بینندگان عزیزی که بیماری ام اس دارن. مطمئن باشن حتما معجزه میشه، خوب میشن. دکتر آقای دکتر خیلی داروهاش جالبه، خیلی محبت دارن. من الان مدتی که این بیماری داشتم اینقدر عذاب میکشیدم، اینقدر درد میکشیدم. من مدتیه که از بیماری چشمم رنج میبردم. اول حمله کرد به چشم راستم، بیناییمو گرفت، کلن گرفت. بعد کم کم با کورتومینا را خوب شد، این دیدم اصلا نبود، پاهام اصلا حس نداشتم. مثلا جایی که میخواستم برم با بچه ها همش خجالت میکشیدم، گفتم خدایا یا نمیتونم برم، یا اگرم برم باید یه تکیگاهی بغلم باشه، یا دستم بگیرم به چادرشون یا لباسشون، یه جوری باید خودمو کنترل میکردم، نمیتونستم راه برم. ولی از وقتی که این دارو مصرف کردم، من با وجودی که ام اس داشتم، ویکس کمرم داشتم، یکی زده بود بیرون پنجمی اصلا قطع شده بود. بعد من آقای دکتر که رفتم زنجان بهم گفتم باید شما آبونکس مصرف کنی، بیماری خیلی شدید پیدا کرد، شدیدم داره اذیتت میکنه. آبونکس برام تجویز کردم. به مدت 15 سال من آبونکس هفته یه بار مصرف میکردم. بعد من این بیماری خیلی اذیتم میکرد، حتی دوبینی داشتم، چشمام خیلی اذیتم میکرد. پیش دکتر رفتم، اصلا چشمم میگفت این باید همینجوری بمونی، دیگه خوب نمیشی، درمان نمیشی. بعد دوباره میومدم، هی حملات بیشتر، حملات مکرر، هی داشتم. بعد اصلا نمیتونستم تو آشپزخونه برم، اصلا نمیتونستم، کنترل راه رفتن نداشتم. بعد تو خونه که راه میرفتم میافتادم. بعد بار آخر که حملاتم بیشتر شد، دکتر به من تجویز کرد باید دوز بالایی تو دارو مصرف کنی، باید حتما ربیف مصرف کنی. من روز در میان ربیف مصرف میکردم، کلن تعادلم به هم ریخت، اصلا نمیتونستم، سرگیجه، سردرد شدید، اینقدر سردرد شدید شبا میخوابیدم، در قصه این بودم فردا اگه بلند بشم باز من سردرد دارم. باز بلند میشدم همین سردرد مکرر داشتم، تا اینکه من هی اذیت میشدم، درد زنانگی پیدا کرده بودم. دکتر که رفتم میگفت باید حتما عمل جراحی بشی، عمل بکنی، رحمت خارج بشه تا اینکه خوب بشی. من این مدتم اذیت شدم، باز کمخونی گرفتم، باز مجددا من حملات مجدد داشتم، بچه هم غصه میخوردن، ناراحت میشدن. حتی من تا اینکه یکی از فامیلامون تو تهران آقای مهرپویا، خیلی هم ازش سپاسگزارم که این به ما معرفی کردن ما با آقای دکتر تماس بگیریم، لطف این شامل حال ما شد. تا اینکه من با آقای دکتر پیغام گذاشتم برای ایشون تا با من تماس گرفتن، به مدت 3 ماه دارو طول کشید به دستم رسید. الانم خیلی عالیه حالم، خیلی خوشحالم. من الان به مدت 2 ساله من اصلا آمپول مصرف نمی کنم، هیچ داروی مصرف نمی کنم. در کنارش خیلی حالم خوبه. من دکتری که تو قرب رفتم ایشون چشم پزشک کرد، بعد شماره آقای دکتر ازم گرفتن که چجوری من خوب شدم، کاری چشم داشتم، من کمبینایی داشتم، همه اینا برطرف شده، یعنی چی، مگه میشه؟ گفتش که حتما من این شماره از شما میگیرم، من با آقای دکتر لازم دارم، باید تماس باهاش بگیرم. خیلی حالم خوب بود، بعد اینقدر حالم بهتر شده خدا را شکر، چشمم اصلا تار میدید، بدنم لرزش داشتم، راه رفتنم. الان اینقدر حالم خوب شده، فرش بافی دارم میبافم، بعد فرش گذاشتم، یه تابلو درست میکنم، تابلو دارم
میبافم، خدا رو شکر الحمدلله توی آشپزخونه میرم غذا درست میکنم، کارهای روزانه بچه ها میرم مهمونداری میکنم، کارهای بچه هم خودم انجام میدم. بعد من آقای دکتر خیلی ازش ممنونم، خیلی سپاسگزارم. داروهاش واقعا معجزه میکنه، خیلی عالیه. در آخر تشکر ویژه دارم از آقای دکتر پروفسور درابها که واقعا خیلی کار عظیم و بزرگی کردن، داروهای جالبی فرستادن، خیلی علم به جا، خیلی خوب کاری کردن برای ما. من از آقای دکتر بسیار ممنون و سپاسگزارم و همکارای عزیزشون آقای شبخیز، آقای علی خانی در تهران، خانم کریمی، از همه دستندرکارانی که از خدا میخوام. برای من آقای دکتر از شما خیلی دورم، فقط میتونم صدا تو بشنوم، فقط میتونم تصویر تو ببینم، از راه دور دستت میبوسم، واقعا دستت میبوسم. از خدای بزرگ میخوام همه شما و خانواده محترم عزیزتون در زیر سایه خداوند همیشه سالم و زنده و سرحال زندگی کنید. خیلی ممنون میشم. من بسیار حالم خوبه الان. مثلا من قبلا اصلا باید یه تکیگاهی داشته باشم، بودم یه آدمی بودم باید تکیگاهی بود در کنارش من بلند میشدم. الان به راحتی میدونم راه برم، میدونم حتی چرخش بزنم، میدونم قشنگ راه برم، چند قدم برگردم، به راحتی میدونم دور بزنم، اصلا سرگیجه ندارم، سردرد ندارم، چشمم دور نمیزنه. خیلی ممنونم، خیلی سپاسگزارم آقای دکتر. من از شما خیلی ممنونم. از خدا طلب میکنم، آرزو میکنم یه روزی بیای از نزدیک پایت ببوسم، دستانت ببوسم. واقعا از خدا سلامتی برات میخوام. ما مریضا رو خوب میکنی. خیلی ممنونم، خیلی سپاسگزارم، تشکر میکنم. خدا حافظ. به امید دیدار اون روزی که تو رو ببینم پایت ببوسم. خیلی ممنونم، تشکر، سپاسگزارم.